الگوی دامپروری در انسان و مورچه بسیار شبیه به هم است. آدمیان حیواناتی مثل گاو و گوسفند و مورچگان جانورانی مانند پروانه، شته و لارو را اهلی می کنند و از محصولات خوراکی آنها استفاده می کنند. این تولیدات در گله‌های دام‌های انسانی همان شیر است و در گله‌های شته مورچگان عبارت است از نوعی مدفوع شیرین به نام عسلک و در ضمن در هر دو جامعه دام‌های پیر یا بیمار را می‌کشند و گوشتشان را مصرف می‌کنند و همیشه از آنها در برابر شکارچیان طبیعی دفاع می‌کنند. هر دو گونه هم در شهرهایشان آغل‌هایی برای جا دادن این گله‌ها درست می‌کنند و بخش مهمی از رفتارهای معنادار دام‌هایشان را می‌فهمند. همانطور که یک چوپان علائم ترس و وحشت را در میان گوسفندان گله‌اش تشخیص می‌دهد، مورچگان دامپرور فورمیکا فوسکا هم نشانه‌های هشدار و اعلام خطر شته‌های ایفس فبی را درک می‌کنند و نسبت به آن واکنش نشان می‌دهند. مهارت دیگری که مورچه‌ها در دامپروری دارند این است که آنها هم می‌توانند مانند انسان گونه‌های جدیدی را اهلی کنند. یک مثال خوب در این مورد به مورچه فورمیکا پولیکتنا مربوط می‌شود که بومی ایتالیا بوده و توسط انسان و کشتی‌های تجاری به کانادا برده شد. این حشره در بوم جدید خود 21 گونه شته را اهلی کرد که 7 تایش بومی قاره آمریکا بودند و قبلا توسط این گونه اهلی نشده بود. نکته جالب دیگر این است که هر دو جامعه تا جایی در بهره‌گیری از جانوران دیگر پیش رفتند که به برده‌داری منتهی شده است و در مورچگان این ماجرا شباهت زیادی به انسان دارد و از این قرار است که مورچگان برده‌دار به لانه مورچگان همسایه حمله می‌کنند و پس از شکست دادن مدافعان تخم‌ها و لاروها و شفیره‌های مورچگان میزبان را می‌دزدند و به لانه خود می‌برند. این لاروها و شفیره‌ها پس از کامل شدن به کارگرانی تبدیل می‌شوند که آن لانه را مسکن خود می‌دانند و تا آخر عمر در آنجا کار می‌کنند. شباهت دیگر این است که در هر دو جامعه برده‌دار کارهای سنگین و خطرناک به بردگان سپرده می‌شود و با آنها به خشونت رفتار می‌شود و عمر برده‌ها کمتر از حالت طبیعی است و کمتر از دیگران غذا می‌خورند. و از همه مهمتر این که در هر دو جامعه کارکرد جامعه بیشتر بر جنگیدن و برده‌گیری تمرکز دارد و حتی در برخی از جوامع حمله و گرفتن برده بیشتر هم به کمک بردگان انجام می شود. و اگر به آنچه گفته شد مهارت چند 10 میلیون ساله مورچه‌ها در کشاورزی، جمع‌آوری دانه‌های مغزی و کشت قارچ همراه با باکتری زدایی به وسیله بزاق و کودرسانی به وسیله فضولات را اضافه کنیم و در نظر بگیریم که جامعه پیچیده مورچه‌ها در عین تراکم جمعیتی زیاد هیچ آسیبی به محیط زیست نمی‌زند، در این صورت پی خواهیم برد که چرا این شهرنشینان باستانی صاحب اصلی زمین و بزرگترین امید برای تداوم زندگی اجتماعی بر سطح این سیاره هستند.